خب ما چطوری توی خونه از راه دور در واقع کار دوبلر انجام میدیم؟ فیلم رو برای ما توی گوگل درایو میفرستن، متن رو هم همینطور میفرستن. بعد به ما کلاکت ها رو میگن که مثلا توی این قسمت فرهاد چه نقشی رو باید ایفا کنه. ما اینها رو دانلود میکنیم، بعد میایم تو برنامه سونی وگاس. من حالا از این برنامه استفاده میکنم، ممکنه افراد دیگه از برنامه دیگه استفاده کنن. میایم اینجا و در واقع یک لاین رو باز میکنیم، لاین تصویر و صدا، و فیلم رو در واقع میندازیم. حالا بذارین اینو من دوبله کردم، اینو ببندم، تموم شده. یه دونه فیلم جدید، یه قسمت جدید باز کنم، قسمت 14. میبینید هر قسمتی که در واقع میاد برای ما چند تا لاین در واقع صدا و تصویر همراه خودش داره. مثلا الان توی این فیلم شما که میبینید، من این لاین های اضافه رو پاک کنم. این سریال اوزارک هست. یه لاین تصویر این بالا، یه لاین پس زمینه موزیک و افکت های صدا هست، یه لاین گوینده های آمریکایی هست که بازیگرها اونجا حرف زدن، جداگانه صداشون ضبط شده، و یه لاین هم هستش که معمولا صدای حالا هوا، صدای محیط، اینا توش موجوده. ما این لاین ها رو در واقع میوت میکنیم و لاین صدا رو در واقع، چون هدفون تو گوشمونه دیگه، اینو کمش میکنیم که توی میکرو ببخشید، توی میکروفونی که حرف میزنیم در واقع صدامون نیفته، صدای در واقع بازیگرا. بعد تصویر رو میبینیم، متن رو در واقع اینجا باز میکنیم. مثلا قسمت 14، من توی این قسمت باید نقش ناوارو رو بگم. ناوارو رو من سرچ میکنم، ناوارو. بعد میاد میگه که مثلا ناوارو 29 تا ریزالت داره، 29 ریزالت. من هر جمله‌ای که میگم، مثلا اینجا زده ممنونم که سری خودتون رو رسوندین، این میشه یه ریزالت. بعد وندی صحبت میکنه، بازیگر بعدی، دوباره من میام صحبت میکنم، این میشه دومین ریزالت من. اینطوری ریزالت ها توی کلاکت حساب میشه. بعد متن رو میبینم، تایم زده دیگه، زده دقیقه 29:35 ناوارو شروع میکنه به حرف زدن. توی فیلم من دقیقه 29:35 رو پیدا میکنم از تو تصویر و در واقع شروع میکنم. وقتی که به اون شخصیت و اون بازیگر رسیدم، متن رو میگم. یه لاین صدا باز میکنم، insert audio track، یه لاین صدا باز میکنم، رکورد رو فعال میکنم که میکروفون فعال بشه. الان میکروفون فعاله. بعد دیگه میکروفونمو میارم جلو، میذارم، شروع میکنم در واقع شخصیت بازیگر رو پیدا کردن و صحبت کردن. در نهایت یه رندر کلی میگیرم، لاینم اینطوری انتخاب میکنم، صدای بازیگرا رو میوت میکنم که دیگه صدای اونا تو رندر نیفته، فقط صدای خودم باشه. بعد اینو رندر میگیرم، فایل رو فشرده میکنم توی واتساپ یا تلگرام، برای مدیر پروژه میفرستم که اونا دیگه میفرستن برای میکس و مستر، تدوین کردن صدا و نشوندن صدای ما روی بازیگرا. فقط باید سینک بگیم دیگه، خیلی دقیق و سینک بگیم که وقتی اونجا میکس و مستر کار میکنه صداها جابجا نشه، با لبخونی بازیگر بخونه. این از کار دوبله است که علاقه داشتین گفتم بهتون توضیح بدم. ممنونم که خودتون رو سری رسوندین. فکر میکنم قضیه سوء قصد زیر سر خواهرم بود. اون اومد به دیدنم، شروع کرد به حرف زدن راجع به گذشته، مرور خاطرات کوفتی. یه جورایی داشت خداحافظی میکرد. اون خواهر منه، هر تنبیهی لازم باشه من بهاشو میپردازم. این کار تو نیست فؤاد. این فؤاد فکر میکنه کیه؟ میگم خواهر منه، اگه لازم باشه خودم میکشمش، بعد بهم تحویلش بدی. باز میگه میخوام ازش حرف بکشم. هرچی میدونه به من میگه دیگه. در واقع هرچی اتاق کار شما ایزوله تر و از این در واقع فوم های تخم مرغی بیشتری داشته باشه، کیفیت صدای شما بالاتر هست، به خاطر اینکه ریورب کمتری روی صدا هستش
و این باعث میشه که شما بتونید با لاین بالاتر و با لول بالاتری صدای خودتون رو ضبط بکنید. هرچی اتاق ایزولش کمتر باشه، خود میکس و مستر کار اصلا لول صدای شما رو پایین میاره. و برای اینکه کیفیت بهتری داشته باشید، پس بدونید که میتونید از این شونه تخم مرغی ها استفاده کنید، میتونید موکت کنید. حداقل باید دیوار روبرو و دیوار پشت و همینطور یک قسمت، حالا یا کف یا سقف، معمولا ایزوله باشه تا کیفیت صدا طبق استاندارد تلویزیونی بشه. این کار ماست دیگه. یه موقعی هم هستش مثلا ما تو سفریم، تو کاریم، اصلا استودیو نیستیم، دسترسی به میکروفون نداریم دیگه، اونجا معمولا پتو میکشیم روی سر خودمون و با موبایل صدا رو ضبط میکنیم که خب کیفیت پایینی داره، ولی معمولا برای اصلاحات اگر مثلا یه موقع اسمی رو میگن اصلاح کنین، اسم رو اشتباه گفتی و خب مثلا یه کلمه است و دیگه اونجا مثلا دسترسی ندارم، ممکنه تو استودیو نباشم، بیرون باشم، تو سفر باشم، پتو رو میکشم روی سرم، زیر پتو اون جمله رو میگم و اون تیکر رو رندر میگیرم و برای شبکه و میکس و مستر کار میفرستم. اینم خلاصه از کار من بود که خواستم بهتون نشون داده باشم. کار پردرآمدی نیست، فقط یک کاریه که باید خیلی علاقه داشته باشین که انجامش بتونید بدین. خب منم علاقه دارم به این کار و انجام میدم، اما خیلی وقت من رو در واقع میگیره. یعنی من عملا به یوتیوب خودم همونطور که میبینید نمیرسم و زمان کمتری رو میرسم که توی یوتیوب با شما در ارتباط باشم و برنامه بسازم، اما دارم تلاش میکنم که سرعت کارم رو ببرم بالا و مدیریت بهتری بکنم تا بتونم به یوتیوب هم برسم و اونجا هم براتون برنامه‌های متنوعی رو بسازم. اگر که کسی بود از دوستان که علاقه داشت به اینکه تو کارهای یوتیوب به من کمک کنه، چه توی تدوین، چه توی آماده کردن متن‌ها، چه فکر میکنه که نویسندگیش خوبه، داستان پردازیش خوبه، میتونید با من توی اینستاگرام به آدرس فرهاد آندرلاین چنل در ارتباط باشید. اونجا با هم دیگه مشاوره بگیریم و ببینیم که به امید به خدا اگر شد با هم دیگه کار کنیم. مرسی از اینکه منو همراهی کردین. تا یه برنامه دیگه، بدرود، خداحافظ. نخور گول حرفایش، اون با چپ زبونی ما رو هم گول زد، حالا خودت میدونی. نخور گول حرفایش، اون با چپ زبونی ما رو هم گول زد، حالا خودت میدونی.